بسم الله الرحمن الرحیم. با تعمیرات جعبه فیوز 206 BSM در خدمت شما هستیم. فهرست مطالبی که تو این قسمت بهش اشاره میکنم مقدمه‌ای در مورد جعبه فیوز و انواع BSM رو بهش اشاره میکنم و در قسمت بعد هم نحوه باز کردن این یونیت رو از روی خودرو آموزش میدیم. جعبه فیوز چیه و چه کاربردی داره؟ جعبه فیوز وظیفه محافظت از مصرف کننده ها رو تو خودرو به عهده داره، اون هم با استفاده از فیوز هایی که در واقع داره و این کار انجام میده. هم مصرف کننده توی خودرو یک فیوز برای خودش داره که بنابر مقدار جریان مصرفیش فیوز با جریان متناسب با اون براش انتخاب میشه. مثلا برای برق انژکتورها از فیوز 30 آمپر استفاده میکنم و برای پنل تعبیه مطبوع فیوز 40 آمپر. جعبه فیوز 206 چه فرقی با بقیه ها میکنه؟ ببینید تو خودروی 206 و کلا خودروهایی که با استفاده از شبکه اطلاعات و دستورات به واحدهای مختلف ارسال میشه، جعبه فیوز هم نقش محافظتی داره و هم اجرای دستورات از طریق نود مرکزی. مثلا تو 206 دستورات از طریق BSI به جعبه فیوز BSM و از طریق شبکه WAN ارسال میشه و BSM هم دستورات رو با توجه به برد فرمانش اجرا میکنه. مزیتی که این کار داره اینه که حجم سیمکشی رو بسیار کم میکنه و با توجه به افزایش تعداد آپشنات و خودروهای جدید این کار هم الزامیه و هم این که خیلی کمک میکنه به تعمیرات و شناسایی قسمت معیوب خودرو. BSM در دو مدل رایج رو خودرو و بازار وجود داره. اولین مدلش با برند دلفی هست و برند بعدی هم زیمنسه. البته هر کدومشون به 4 دسته دیگه هم تقسیم میشن به نام‌های BSM B2, B3, B4 و B5 که فرق اینها توی آپشن هایی هست که میتونن پشتیبانی بکنن و هر چقدر ورژن بالاتری در واقع باشه سخت افزار کاملتری رو داره و میتونه در صورتی که خود ماشین اون قابلیت رو داشته باشه دستورات رو به عملگرها ارسال بکنه. به عنوان مثال تو مدل B2 ما چراغ مهشکن رو نداریم و به جاش تو مدل B5 امکان ارسال دستور شستشوی چراغ جلو وجود داره و همینطور خنک کننده کاتالیزور رو هم پشتیبانی میکنه. تفاوت دیگه‌ای که بین این مدل ها هست و باید بهش اشاره بکنم اینه که تو مدل دلفی قاب محافظ این یونیت به صورت پرسی هست و باز کردن تعمیرش بسیار مشکل و زمانگیره و به جز چند مورد تعویض رله هایی که در واقع دم دسته و راحت تره کسی این مدل رو تعمیر نمیکنه. البته اگه وقت داشته باشید و سر فرصت این کار رو بکنید و آدم با تجربه‌ای باشید امکان تعمیرش هستش. نحوه باز کردن BSM. خب برای باز کردن این یونیت مراحل زیر رو انجام میدیم. اولین مرحله باز کردن بست باتریه. مرحله بعدی باز کردن قاب روی BSM که دو طرف یکی زائده داره و باز میشه. مرحله بعدی 2 تا دسته سیم و 5 تا کانکتور رو باید باز بکنیم که برای باز کردنش 3 تا کانکتور بزرگ رو میتونیم با استفاده از یه پیشگوشتی استفاده بکنیم و برای باز کردن 2 تا کانکتور کوچیکا هم کنارشون یه خار فنری داره و خیلی راحت باز میشه. بعد باز کردن دسته سیم ها رو از روی BSM جدا میکنیم و میذاریم کنار
مرحله بعد ما یه سرفیش گرد داریم که کنار BSM هستش و با بوکس 13 میتونیم بازش بکنیم. بعد باز کردن بست رو از سر جاش خارج میکنیم و میذاریم کنار. مرحله بعدی باز کردن مجموعه برد اصلی و فیوز ها هست که با 3 تا زایده در طرفین به قاب BSM وصله که راحت هم آزاد میشه. بعد باز کردنش وقتی مجموعه رو بالا بیاریم کنار اون فیوزهای اصلی BSM رو میتونیم ببینیم. این فیوزها معروف به مین فیوز هست یا فیوزهای اصلی که آمپرهای بالایی رو دارن و نمای بالایی جو فیوز BSM رو میتونیم ببینیم و به این شکل و نمای زیری هم به این شکل و اون 5 تا دست سیم به همون فیوزهای اصلی که گفتم وصل میشن. برای باز کردن قاب بالایی BSM هم ما 8 تا زائده داریم. هر ضلع BSM 2 تا زائده داره که با یه پیشگوشتی آزاد میشه. تو مرحله بعد میتونیم قاب روی BSM رو در بیاریم و در واقع حالا میتونیم برد اصلی رو جدا بکنیم از در واقع قاب و برد رو یه سطح عایق قرار میدیم و دو طرفش رو با یه اسپری تمیز کننده و یه مسواک میتونیم تمیزش بکنیم به این صورت. و بعدش میذاریم خوش بشه و تو مرحله بعد میتونیم فیوزها رو هم یکی یکی تست بکنیم و خارجشون بکنیم و تمیزشون بکنیم. قاب رویی رو هم میتونیم جداگانه در واقع تمیزش بکنیم و همینطور این برد کنترله که به صورت عمودی نصب میشه و شامل آیسی ها و قطعات الکترونیک هست که تو جلسه آینده بهش میپردازیم. و برای بستن BSM هم همین مراحل رو به صورت معکوس انجام میدیم و در ادامه به تشریح برد قدرت و کنترل BSM به امید خدا خواهیم پرداخت. امیدوارم که این قسمت از تعمیرات BSM مورد توجه شما قرار گرفته باشه. اگه نقطه نظر، انتقاد و پیشنهادی در مورد این کلیپ آموزشی دارید حتما با ما در میون بذارید. ممنون که وقت گذاشتید و این کلیپ رو نگاه کردید. تا قسمت بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.